به نام خداوند بی نهایت بخشنده و بی نهایت مهربان. روزی عید قربان روزی مهمان نوازی ثروتمندان نیازمندان را هست و خدا کند که ثروتمندان ما امروز قربانی های خود را کرده به تمامی عائله های کمبزاعت و نیازمند یتیم و بیچاره و معیوب ها از گوشت اون تقسیم کنند تا اینکه در این روز احساس کنند که در حقیقت ثروتمندان و صاحب مال و صاحب ثروت ما رو در این روزی مبارک فراموش نکرده است. اصلا عید چی معنی دارد؟ عید اصلا یعنی موافق شریعت عید نگذاشتن نماز و قربانی کردن است. حالا قربانی کردن تا 3 روز ممکن است. درست است که کسی که امکانیت دارد قربانی کردن، اما بعضی فهم و بعضی درک نادرست در بین مردم هم هست که انسانی اگر ثروتمند بود 1 سال قربانی کرد، حالا که ندارد باید قرض کند قربانی کند، یعنی این مضمون خطا است. یعنی درست است که یعنی از نقطه نظر شریعت اسلامی عید خواندن نماز عید قربان است. بعد از اون چی هست؟ قربانی کردن است. درست است که قربانی تا 3 روز ممکن است. خدا خیر برکت